شیخ فریدالدین عطار از عارفان بزرگ و شاعران متصوف ایران در قرن ششم هجری است. عطار ابتدا شغل پدر یعنی عطاری را پیشه خود ساخت. اما پس از چندی از آن دست کشید و به عالم عرفان روی آورد. وی افکار لطیف خود را در ضمن اشعار دلانگیز بیان کرد. آثار عطار فراوان و مشهور است، از جمله دیوان شعر شامل قصائد، غزلیات و مثنوی‌های اسرارنامه، الهی‌نامه، منطق الطیر، خسرونامه و چند مثنوی دیگر. داستان بکتاش و رابعه از الهی‌نامه شیخ عطار است. رابعه بنت کعب قزداری که این داستان درباره اوست، نخستین بانوی سخنور ایران است و بعضی قطعات زیبا و دلاویز از او باقی مانده است. چون این قصه که دارد یاد هرگز، چون این کاری که را افتاد هرگز، بدین زاری بدین درد و بدین سوز، که هرگز در جهان بوده است یک روز. رابعه یگانه دختر کعب امیر بلخ بود. چنان لطیف و زیبا بود که قرار از دلها می ربود و چشمان سیاه جادوگرش با تیر مژگان در دلها می نشست. جانها نثار لبان مرجانی و دندانهای مرواریدگونش می گشت. جمال ظاهر و لطف ذوق به هم آمیخته و او را دلبری بی همتا ساخته بود. رابعه چنان خوش زبان بود که شعرش از شیرینی لب حکایت می کرد. پدر نیز چنان دل بدو بسته بود که آنی از خیالش منصرف نمی شد و فکر آینده دختر پیوسته رنجورش می داشت. چون مرگش فرا رسید، پسر خود حارس را پیش خواند و دلبند خویش را بدو سپرد و گفت: چه شهریارانی که در گرانمایه را از من خواستند و من هیچ کس را لایق او نشناختم. اما تو چون کسی را شایسته او یافتی خود دانی، تا به هر راهی که میدانی روزگارش را خرم سازی. پسر گفته‌های پدر را پذیرفت و پس از او بر تخت شاهی نشست و خواهر را چون جان گرامی داشت. اما روزگار بازی دیگری پیش آورد. روز حارس به مناسبت جلوس به تخت شاهی جشنی برپا ساخت. بساط عیش در باغ با شکوهی گسترده شد که از صفای و پاکی چون بهشت برین بود. سبزه بهاری حکایت از شور جوانی می کرد و غنچه گل به دست باد دامن می درید. آب روشن و صاف از نهر پوشیده از گل می گذشت و از ادب سر بر نمی آورد تا بر بساط جشن نگهی افکند. تخت شاه بر ایوان بلندی قرار گرفته بود و حارس چون خورشیدی بر آن نشسته بود. چاکران و کهتران چون رشته‌های مروارید دورادور وی را گرفته و کمر خدمت بر میان بسته بودند. همه نیکوروی و بلند قامت، همه سرافراز و دلاور. اما از میان همه آنها جوانی دلارای و خوش‌اندام چون ماه در میان ستارگان می درخشید و بیننده را به تحسین وامی داشت. نگهبان گنج‌های شاه بود و بکتاش نام داشت. بزرگان و شریفان برای تهنیت شاه در جشن حضور یافتند و از شادی و سرور سرمست گشتند. و چون رابعه از شکوه جشن خبر یافت، به بام قصر آمد تا از نزدیک آن همه شادی و شکوه را به چشم ببیند. لختی از هر سو نظاره کرد. ناگهان نگاهش به بکتاش افتاد که به ساقیگری در برابر شاه ایستاده بود و جلوه‌گری می‌کرد. گاه به چهره‌ای گلگون از مستی میگساری می‌کرد و گاه رباب می‌نواخت، گاه چون بلبل نغمه خوش سر می‌داد و گاه چون گل عشوه و ناز می‌کرد. رابعه که بکتاش را به آن دلفروزی دید، آتشی از عشق به جانش افتاد و سراپایش را فرا گرفت. از آن پس خواب شب آرام روز از او رخت بربست و طوفانی سهمگین در وجودش پدید آمد.
دیدگانش چون ابر می‌گریست و دلش چون شمع می‌گداخت. پس از 1 سال رنج و اندوه چنان ناتوانش کرد که او را یکباره از پا درآورد و بر بستر بیماریش افکند. برادر بر بالینش طبیب آورد تا دردش را درمان کند. اما چه سود؟ چنان دردی کجا درمان پذیرد که جان درمان هم از جانان پذیرد. رابعه دایه‌ای داشت دلسوز و غمخوار و زیرک و کاردان. با حیله چاره‌گری و نرمی و گرمی پرده شرم را از چهره او برافکند و قفل دهانش را گشاد تا سرانجام دختر داستان عشق خود را به غلام بر دایه آشکار کرد و گفت: چنان عشقش مرا بی خویش آورد که 100 سال غمم در پیش آورد. چنین بیمار و سرگردان از آنم که میدانم که قدرش می ندانم. سخن چون میتوان زان سروبن گفت، چرا باید ز دیگر کس سخن گفت. باری از دایه خواست که در دم برخیزد و سوی دلبر بشتابد و این داستان را با او در میان بگذارد به قسمی که رازش بر کسی فاش نشود، و خود برخاست و نامه‌ای نوشت: الا ای غایب حاضر کجایی، به پیش من نیی آخر کجایی. بیای و چشم دل را میهمان کن، وگرنه تیغ گیر و قصد جان کن. دلم بردی و گر بودی هزارم، نبودی جز فشاندن بر تو کارم. ز تو 1 لحظه دل زان بر نگیرم، که من هرگز دل از جان بر نگیرم. به هر انگشت در گیرم چراغی، تو را می جویم از هر دشت و باغی. اگر پیشم چو شمع آیی پدیدار، وگرنه چون چراغم مرده انگار. پس از نوشتن چهره خویش را بر آن نقش کرد و به سوی محبوب فرستاد. بگتاش چون نامه را دید از آن لطف طبع و نقش زیبا در عجب ماند و چنان یکباره دل بدو سپرد که گویی سالها آشنای او بوده است. پیغام مهرآمیزی فرستاد و عشق را با عشق پاسخ داد. چون رابعه از زبان دایه به عشق محبوب پی برد، دلشاد گشت و اشک شادی از دیده روان ساخت. از آن پس روز و شب با طبع روان غزلها می ساخت و به سوی دلبر می فرستاد. بگتاش هم پس از خواندن هر شعر عاشق‌تر و دلداده‌تر می شد. مدتها گذشت. روزی بگتاش رابعه را در محلی دید و شناخت و همان دم به دامنش افتاد. اما به جای آنکه از دلبر نرمی و دلدادگی ببیند، با خشونت و سردی روبرو گشت. چنان دختر از کار او برآشفت، از گستاخیش روی در هم کشید که با سختی او را از خود راند و پاسخی جز ملامت نداد. که هان ای بی ادب، این چه دلیریست؟ تو روباهی، تو را چه جای شیریست؟ که باشی تو که گیری دامن من، که ترسد سایه از پیرامن من. عاشق نامید بر جای ماند و گفت: ای بت دلفروز، این چه حکایت است که در نهان شعرم میفرستی و دیوانم میکنی و اکنون روی میپوشی و چون بیگانگان از خود میرانیم؟ چرا شعرم فرستادی شب و روز، دلم بردی بدان نقش دل افروز. چو در اول مرا دیوانه کردی، چرا در آخرم بیگانه کردی؟ دختر با مناعت پاسخ داد که از این راز آگاه نیستی و نمیدانی که آتشی که در دلم زبانه میکشد و هستیم را خاکستر میکند به نزدم چه گرانبهاست. چیزی نیست که با جسم خاکی سر و کار داشته باشد. جان غم دیده من طالب هوسهای پست و شهوانی نیست. تو را همین بس که بهانه این عشق سوزان و محرم اسرارم باشی. دست از دامنم بدار که با این کار چون بیگانگان از آستانم دور شوی. پس از این سخن رفت و غلام را شیفته تر از پیش بر جای گذاشت و خود همچنان به شعر گفتن پرداخت و آتش درون را با طبع چون آب تسکین داد.
روزی دختر عاشق تنها در میان چمنها میگشت و میخواند: الا ای باد شبگیری گذر کن، ز من آن ترک یغما را خبر کن. بگو کز تشنگی خوابم ببردی آبم و آبم ببردی. چون دریافت که برادرش شعرش را میشنود، کلمه ترک یغما را به سرخ سقای، یعنی سقای سرخ رویی که هر روز سبوی آب برایش بیاورد، تبدیل کرد. اما برادر از آن پس به خواهر بدگمان شد. از این واقعه ماهی گذشت و دشمنی بر ملک حارس حمله ور گشت و سپاهی بیشمار بر او تاخت. حارس هم پگاهی با سپاهی چون بختش جوان از شهر بیرون رفت. خروش کوس گوش فلک را کر کرد و زمین از خون دشمنان چون لاله رنگین شد. اجل چنگال خود را به قصد جان مردم تیز کرد و قیامت برپا گشت. حارس سپاه را به سوی جمع آورد و خود چون شیر بر دشمن حمله کرد. از سوی دیگر بکتاش با 2 دست شمشیر میزد و دلاوری ها می نمود. سرانجام چشم زخمی به دود رسید و سرش از ضربت شمشیر دشمن زخم برداشت. اما همین که نزدیک بود گرفتار شود، شخص روبسته سلاح پوشیده‌ای سوار پیش صف در آمد و چنان خروشی برآورد که از فریاد او ترس در دلها جای گرفت. سوار بر دشمن زد و سرها به خاک افکند و یک سر به سوی بکتاش روان گشت. او را برگرفت و به میان صف سپاه برد و به دیگرانش سپرد و خود چون برق ناپدید گشت. هیچ کس از حال او آگاه نشد و ندانست که کیست. این سپاهی دلاور رابعه بود که جان بکتاش را نجات بخشید. اما به محض آنکه ناپدید گشت، سپاه دشمن چون دریا به موج آمد و چون سیل روان گشت و اگر لشکریان شاه بخارا به کمک نمی شتافتند، دیاری در شهر باقی نمی ماند. حارس پس از این کمک پیروز به شهر برگشت و چون سوار مردافکن را طلبید، نشانی از او نجست. گویی فرشته بود که از زمین رخت بربست. همین که شب فرا رسید و قرص ماه چون صابون کفی از نور بر علم پاشید، رابعه که از جراحت بکتاش دلی سوخته داشت و خواب از چشمانش دور گشته بود، نامه‌ای به او نوشت: چه افتادت که افتادی به خون در، چو من زین غم نبینی سرنگون تر. همه شب همچو شمعم سوز در بر، چو شب بگذشت مرگ روز بر سر. چه میخواهی ز من با این همه سوز، که نه شب بودم بی سوز نه روز. چنان گشتم ز سودای تو بی خویش، کز پس می ندانم راه و از پیش. نامه مانند مرهم درد بکتاش را تسکین داد و سیل اشک از دیدگانش روان ساخت و به دلدار پیغام فرستاد که جانا تا کیم تنها گذاری، سر بیمار پرسیدن نداری. چو داری خوی مردم چون لبیبان، دمی بنشین به بالین غریبان. اگر یک زخم دارم بر سر امروز، هزارم هست بر جان ای دل افروز. ز شوقت پیرهن بر من کفن شد، بگفت این و ز خود بی خویشتن شد. چند روزی گذشت و زخم بکتاش بهبود یافت. رابعه روزی در راهی به رودکی شاعر برخورد. شعرها برای دیگر خواندند و سؤال و جوابها کردند. بسی اشعار گفت آن روز استاد، که آن دختر مجاباتش فرستاد. ز لطف طبع آن دلداد دمساز، تعجب ماند آنجا رودکی باز. رودکی از طبع لطیف دختر در تعجب ماند. چون از عشقش آگاه گشت، راز طبعش را دانست و چون از آنجا به بخارا رفت، به درگاه شاه بخارا که به کمک حارس شتافته بود رسید. از قضا حارس نیز برای عذرخواهی و سپاسگزاری همان روز به دربار شاه وارد گشت. جشن شاهانه‌ای برپا شد و بزرگان و شاعران بار یافتند. شاه از رودکی شعر خواست. او هم برپا خواست و چون شعرهای دختر را بیاد داشت، همه را برخواند.
مجلس سخت گرم شد و شاه چنان مجذوب گشت که نام گوینده شعر را از او پرسید. رودکی هم مست می و گرم شعر بی خبر از وجود حارس زبان گشاد و داستان را چنان که بود بی پرده نقل کرد و گفت: شعر از دختر کعب است که مرغ دلش در دام غلامی اسیر گشته، چنان که نه خوردن می‌داند و نه خفتن، و جز شعر گفتن و غزل سرودن و نهانی برای معشوق نامه فرستادن کاری ندارد. راز شعر سوزانش جز این نیست. حارس داستان را شنید و خود را به مستی زد، چنان که گویی چیزی نشنیده است. اما چون به شهر خود بازگشت دلش از خشم می جوشید و در پی بهانه‌ای می گشت تا خون خواهر را فرو ریزد و ننگ را از دامان خود بشوید. بکتاش نامه آن ماه را که سراپا از سوز درون حکایت می کرد یک جا جمع کردی و چون گنج گرانبها در درجی جای داده بود. رفیقی داشت ناپاک که دیدن آن درج حرص بر جانش غالب شد و به گمان گوهر سرش را گشاد و چون آن نامه‌ها را برخواند همه را نزد شاه برد. حارس به یکبار از جا در رفت. آتش خشم سراسر وجودش را چنان فرا گرفت که در همان دم کمر قتل خواهر بست. ابتدا بکتاش را به بند آورد و در چاهی محبوس ساخت. سپس نقشه قتل خواهر را کشید. فرمود تا حمامی بتابند و گرم کنند و آن سیمتن را در آن بیفکنند و سپس رگزن هر دو دستش را رگ بزند و آن را باز بگذارد. دشقیمان چنان کردند. رابه گرمابه بردند و از سنگ و گچ در را محکم بستند. دختر بدون هیچ دلیلی فریادها کشید و چندین آتش اطراف او را احاطه کردند. یکی آتش حمام داغ آتشین، یکی آتش اشعار داغ، یکی آتشی که خون از بدنش میرفت، یکی آتش عشق، یکی آتش رسوایی و یکی آتش تشنگی و بیحالی. همه اینها چنان او را می سوزاندند که هیچ آبی قدرت خاموش کردن آنها را نداشت. آهسته خون از بدنش می رفت و دورش را فرا می گرفت. دختر شاعر انگشت در خون فرو می برد و غزلهای پرسوز بر دیوار نقش می کرد. همچنان که دیوار با خون رنگین می شد چهرهش بیرنگ می گشت و هنگامی که در گرمابه دیواری نانوشته نماند در تنش نیز خونی باقی نماند. دیوار از شعر پر شد و آن ماه پیکر چون پاره ای از دیوار بر جای خشک شد و جان شیرینش میان خون و آتش و اشک از تن برآمد. همه دیوار چون پر کرد ز اشعار فرو افتاد چون یک پاره دیوار. روز دیگر گرمابه را گشودند و آن دلفروز را چون زعفران از پای تا فرق غرقه در خون دیدند. پیکرش را شستند و در خاک نهفتند و سراسر دیوار گرمابه را از این شعر جگرسوز پر یافتند. نگارا بی تو چشمم چشمه سار است، همه رویم به خون دل نگار است. تو کی دانی که چون باید نوشتن، چون این قصه به خون باید نوشتن. سه ره دارد جهان عشق اکنون، یکی آتش، یکی اشک و یکی خون. کنون من بر سر آتش از آنم، که گه خون ریزم و گه اشک رانم. به آتش خواستم جانم که سوزد، چو جای توست نتوانم که سوزد. به اشکم پای جانان می بشویم، به خونم دست از جان می بشویم. از این خونم که دریایی است گویی، در آموزم شفق را سرخ رویی. از این اشکم دو گیتی را تمامت، گلی در آب کردم تا قیامت. بخوردی خون جان من تمامی، که نوشت باد ای یار گرامی. کنون در آتش و در اشک و در خون، برفتم زین جهان جیفه بیرون. مرا بی تو سر آمد زندگانی، منت رفتم تو جاویدان بمانی.
چون بکتاش از این واقعه آگاه گشت، نهانی فرار کرد و شبانگاه به خانه حارس آمد و سرش را از تن جدا کرد و همانگاه به سر قبر دختر شتافت و با دشنه دل خویش شکافت. نبودش صبر بی یار یگانه، بدو پیوست و کوته شد فسانه. آرامگاه رابعه بلخی در پارکی کوچک در بلخ است و همه روز افراد بسیاری برای زیارت آرامگاه او به این مکان می آیند. برای بسیاری از مردم بلخ و افغانستان آرامگاه رابعه بلخی مکانی شریف و مورد احترام است. روحش شاد. حق یارتان.